الو، السلام عليكم. ايه محسن، كيفك؟ ايه انا حسن من لبنان. ايه انا ان شاء الله اليوم جاي على ايران. سلام حسن حبيبي، كيفك؟ اهلا وسهلا بك بايران. لا ما اتفقنا هيك، لازم تحكي معي فارسي من اول وصولي على ايران. طيب سلام، حال شما چطور است؟ به ایران خوش آمدی. فرشته ها از آسمان می آیند. انسان‌ها به طور معمول دارای پنج حس هستند که به آنها حواس پنجگانه می‌گویند. اولین حس، حس بینایی است. انسان به وسیله چشمانش اطراف خود را می‌بیند. حس دوم، حس شنوایی است. انسان‌ها توسط گوش‌های خود صداهای اطرافشان را می‌شنوند. سومین حس، حس بویایی است. بینی عضوی است که انسان‌ها به وسیله آن بوهای مختلف را استشمام می‌کنند. حس چشایی چهارمین حس از حواس پنجگانه انسان هاست. انسان ها توسط زبانشان مزه های مختلف را درک می کنند. مزه های شور، شیرین، ترش و تلخ. پنجمین حس از حواس پنجگانه حس لامسه است. پوست انسان قادر است نرمی و زبری، گرما و سرما را احساس کند. شفت الحواس الخمس اللي هن السمع، الرؤية، الشم، الذوق واللمس. لو ما كان عندنا هالحواس شو كنا عملنا؟ صحيح، حواس پنجگانه، حس بینایی، حس شنوایی، حس بویایی، حس چشایی و حس لامسه. طيب فيك ترجع تعطي لي اياهم هول بالفارسي؟ حواس پنجگانه، حواس پنجگانه، حس بینایی، حس بینایی، حس شنوایی، حس شنوایی، حس بویایی، حس بویایی، حس چشایی، حس چشایی و حس لامسه، حس لامسه. ما اگر این حواس را نداشتیم چطور زندگی میکردیم؟ یا اگر ما این حواس را نداشتیم چه کار میکردیم؟ اگر ما بدون پا و دست خلق میشدیم چگونه زندگی میکردیم؟ اگر خداوند متعال انسانها را دوست نمیداشت اینطور ما را کامل خلق نمی کرد. اگر خداوند رحمان انسانها را دوست نمی داشت اینطور انسانها را کامل خلق نمی کرد. بله،
از این اگرها زیاد است. اگر هوا نبود، اگر خورشید نبود، اگر ماه نبود، اگر شب، روز و خیلی از نعمتهای خداوند نبودند، انسانها چگونه زندگی میکردند؟ ما باید خدا رو شکر کنیم. بله، ما باید شکرگزار خداوند متعال باشیم. شکرگزار باشیم یعنی لازم کن شکرین. شکرگزاری یعنی اشکر. ما باید شکرگزار خداوند متعال باشیم. شکرگزار باشیم. شکرگزاری. خب، فیلم خوب بود؟ بله، فیلم خوبی بود. اما این فیلم را تو ساختی؟ من به کمک دیگر دوستانم این فیلم را ساختم. کی این فیلم را ساختی؟ قبل از اینکه تو بیایی. پس همه اینها از قبل؟ همه اینها از قبل برنامه ریزی شده بود. یعنی کل چی مخطط لهم الابل، برنامه ریزی. هک یعنی همه اینها از قبل برنامه ریزی شده بود. برنامه ریزی شده بود زمان گذشته بعید است. برنامه ریزی یعنی التخطیط. التخطیط. برنامه ریزی. برنامه ریزی در کارهای آموزشی خیلی مهم است. آموزش بدون برنامه ریزی ممکن نیست. ممکن نیست یا امکان ندارد، یعنی غیر ممکن. مهم خوب نیست. خوب استراحت کن. نه. فردا به رانندگی می رویم. آموزش برخی از علائم راهنمایی و رانندگی. طلاب تلفزیون. تابلو. تابلوهای راهنمایی و رانندگی. چراغ راهنمایی. میدان. خیابان. بزرگ راه. وسائط نقلیه. جاده. دوچرخه. موتورسیکلت. خودروی سبک. خودروی سنگین. هواپیما. بالگر. پیاده رو. پیاده رو جای موتورسیکلت نیست. شان مسخره هایده. راسیف مشنل موتسیک. بفرمایید. سلام. صبحانه حاضر است. امروز میخواهیم به خیابانها برویم. برای چه میخواهید به آنجا بروید؟ برای تعلیم و آشنایی با تابلوهای راهنمایی و رانندگی. حسن آقا، قصد داری گواهینامه رانندگی بگیری؟ نه نه پدر جان، فقط برای آشنایی است. به هر حال آموزش قوانین راهنمایی و رانندگی برای همه الزامی است. به هر حال. به هر حال یعنی حالا کل حال. حالا کل. به هر حال. قوانین جمع قانون است. قوانین راهنمایی و رانندگی. الزامی لازم یعنی اجباری. الزامی. الزامی. یعنی اجباری. الزامی. الزامی و لازم مترادف هستند. آموزش یعنی تعلیم. به هر حال آموزش قوانین راهنمایی و رانندگی برای همه الزامی است. الزامی لازم. قوانین راهنمایی و رانندگی به هر حال. به هر حال محسن استاد من است. ممکن است
بخواهم گواهی نامه بگیرم. آفرین، تصمیم خوبی گرفتی. تصمیم؟ تصمیم یعنی قرار. فقط پسرم یادت نرود که نباید با سرعت رانندگی کنی. از پدال گاز زیاد استفاده نکن. یادت نرود یعنی فراموش نکن، یعنی متنسا، که نباید با سرعت رانندگی کنی. زیاد از پدال گاز یعنی دستت بنزین استفاده نکن. استفاده کردن یعنی استخدام، صح؟ استفاده کردن. سرعت یه سرعت، صح؟ سرعت. فراموش کردن یعنی نسیان. فراموش کردن پدال گاز یعنی دست بنزین. پدال گاز. آرامش یعنی آرام بودن. آرامش یعنی الهدوء. آرامش چه کلمه زیبایی است. آرامش، آرام بودن، آرامش. خب اون چراغ راهنمایی است. چراغ راهنمایی. آها، چراغ راهنمایی. آن تابلوی محل عبور اطفال است. آها، آن تابلوی محل عبور اطفال است. با دیدن این تابلو رانندگان باید نهایت احتیاط را رعایت کنند. نهایت احتیاط. نهایت یعنی آخر، یعنی نهایه. احتیاط، نهایت احتیاط یعنی نهایت الاحتیاط. خب محسن جان، بهتر نیست اول خود خودرو را برایم توضیح بدهید؟ مثلا دست البنزین، دست دوبریاج، المقود، به فارسی چه می شود؟ بله درسته. از خودرو پیاده شو. لطفاً از خودرو پیاده شو. پیاده شو فعل امر است. از خودرو پیاده شو. پیاده شو. پیاده شدن. پیاده شدن. آها، فهمیدم. پیاده شدن. سوار شو. سوار شو. سوار شو. سوار شو. ها، سوار شو. سوار شدن. پیاده شدن. سوار شدن. خب شما کجا تشریف میبرید آقا؟ کمی در خیابان رانندگی میکنیم. نه کمی در خیابان میگردیم. نبدأ درس اليوم بالسؤال عما تفعلونه غدا، لكي نشرح الموضوع الذي نريد أن نتحدث عنه في هذا القسم من الدرس. لكن الأجوبة لابد أن تكون بالفارسية، لأن الهدف من هذا الدرس ممارسة اللغة الفارسية. طيب نبدأ بأي واحد منكم؟ أي واحد؟ نبدأ بالأخت نادية. الأخت نادية، ماذا تفعلين غدا؟ من فردا به دانشگاه خواهم رفت. من فردا به دانشگاه خواهم رفت. صحيح، هذه الجملة جملة مهمة. من فردا به دانشگاه خواهم رفت. من فردا به دانشگاه خواهم رفت. هذه الجملة التي بمعنى أنا سأذهب إلى الجامعة غدا. أنا سأذهب إلى الجامعة غدا. نعرف
أن الفعل المستخدم فيه ماذا نسميه؟ نسميه بالفعل المستقبل بالعربية. ما معنى كلمة مستقبل بالفارسية؟ مستقبل بالفارسية نقول آيانده. آيانده يعني ما يأتي فيما بعد الآن. فالفعل الذي نحن نريد أن نتحدث عنه نسميه بالفعل المستقبل بالعربية وآيانده بالفارسية. فالأفعال الذي نحن نذكره أو نذكرها وهذه الأفعال ستحدث بعد الآن نسميها بالأفعال الذي أو الأفعال التي تختص بالزمن المستقبل. كيف نستخدم هذه الأفعال في الفارسية؟ سنضرب مثالا آخر لكي تقارنوا بين هذه الأمثلة لتكشفوا موضوع الفعل المستقبل. فمثلا نقول ماه آینده من به لبنان سفر خواهم کرد. ماه آینده من به لبنان سفر خواهم کرد. فأي فعل في هذه الجملة يدل على المستقبل؟ سفر خواهم کرد. وكما تعلمنا سابقا أن الفعل ممكن أن يكون بسيط يعني بجزء واحد وممكن أن يكون بجزئين مركب. سفر كردن يعني الرحلة فعل مركب في الفارسية، لكن المهم أن هذا التركيب يتكون من فعل معين مساعد خواهد سفر كرد خواهم سفر كرد. فنلاحظ أن تركيب الفعل المستقبل يتكون من جزئين. الجزء الأول فعل المشتق من مصدر خاستن، خاستن بالعربية يعني إرادة، والفعل الثاني مشتق من كل فعل نقصده كفعل مستقبل، وسنتحدث عن أسلوب صياغة هذه الجملة بهذا النوع من الفعل. طرحتم هذا السؤال كيف يمكن أن نصوغ الجملة مع الفعل المستقبل؟ فلابد أولا أن نلاحظ أن هذا الفعل كما أشرنا نستخدم فعل قبله نسميه بالفعل المساعد، وهذا الفعل المساعد من مشتقات خاستان. لكن كيف نصوغ هذا؟ فعلمنا أن هذا المصدر خاستان إذا نستخدمه في الماضي خاستم خاستي خاست خاستيم خاستيت خاستان، هذا الماضي، لا نحتاج إلى استخدام الماضي في الفعل المستقبل. أما بالنسبة إلى المستقبل نشتق منه كما هو مشترك مع الفعل المضارع، ميخاهم ميخاهي ميخاهات ميخاهيم ميخاهيت ميخاهند، هذا اشتقاق للفعل المضارع من مصدر خاستان. فلذلك نستفيد من هذه الاشتقاقات لتكوين الجملة مع الفعل المستقبل. نحذف من بدايته حرف ميم، وكذلك نضيف الضمير في آخره، خاهم خاهي خاهات خاهيم خاهيت خاهند. فإذا أردنا أن نقول مثلا نحن نذهب غدا إلى المنتزه، نحن نذهب غدا إلى المنتزه، ما فردا به پارک خواهیم رفت، خواهیم، فمی لا يوجد في بدايته. أما الفعل الثاني، الفعل الثاني يأتي بشكل الماضي لا بشكل المضارع، فالتركيب للفعل المستقبل جزء منه يشترك مع المضارع والجزء الآخر يشترك مع الماضي، لكنه يكون لنا فعلا مستقبلا. لنمارس هذا في أمثلة مختلفة أخرى نطلب من الأخ فادي. الأخ فادي أذكر معنى هذه الجملة بالفارسية، هؤلاء سوف يذهبون إلى خارج البلد، هؤلاء سوف يذهبون إلى خارج البلد، ماذا نقول؟ آنها ببيرون از کشور خواهند رفت. آنها ببيرون از کشور، به خارج از کشور خواهند رفت. نلاحظ أن رفت فعل يشترك في جميع، خواهم رفت، خواهی رفت، خواهد رفت، خواهیم رفت، خواهید رفت، خواهند رفت. هناك نعرف شيئين، الشيء الأول أن الفعل الثاني رفت يبقى على شكل واحد ولا يتغير، لكن الفعل المساعد خاصة المشتق من هذا المصدر يتغير وفق الضمير، يتغير وفق الضمير. فهذا أسلوب بسيط لصياغة الفعل المستقبل. فنأتي إلى المثال الأخير، ويضرب هذا المثال الأخير الأخ سامر. الأخ سامر أذكر معنى هذه الجملة بالفارسية، نقول إن أسرتي ستسكن في مدينة بيروت بعد شهر، إن أسرتي ستسكن في مدينة بيروت بعد شهر، ما ترجمة هذه الجملة؟ خانواده ام ماه آینده
در بیروت ساکن خواهند شد. نعم صحیح. خانواده ماه آینده در بیروت ساکن خواهند شد. فشد یبقى على حاله، لكن الفعل الاول يتغير.